آسیب سعید در بند پلیس دبی و فرار آریانا سعید از دبی. اما چرا؟ آسیب سعید به چی دلیل در دبی زندانی شد؟ دلیل سفرهای آریانا سعید و آسیب در دبی فاش شد. اکنون آریانا سعید با آسیب در کدام کشور زندگی می کند و مصروف چی کارباری بوده است؟ من در این ویدیو پیرامون حقایق همین ماجرا خواهم پرداخت. پس در ادامه با کانال دنیا اینفو باشید. سلام و سلامتی ایام و کامتان باد. شما را خوش آمدید میگم به یکی دیگر از ویدیوهای جذاب کانال دنیا اینفو. برای دوست شدن با این کانال علامت سابسکرایب را فشار دهید تا از ویدیوهای دیگر کانال دنیا اینفو هم آگاه شوید. آریانا سعید، هنرمند خوش صدا، یکی از چهره‌های بی‌بدیل در هنر موسیقی افغانستان بوده است. صدا و شهرت آریانا سعید از مردهای افغانستان عبور کرده است. علاقمندان و دوستداران آریانا سعید در سرتاسر جهان بیشمار بوده است. وی عاشقانه می سراید و آهنگهایش در دلهای مردم افغانستان چنگ می زند. آریانا سعید و آسیب در کشور ترکیه زندگی می کردند، ولی چند می شود سفرهای متعددی به دبی داشتند. دلیل سفرهای آریانا سعید و آسیب در دبی فاش شد. این دو قرار بود در دبی رستوران های زنجیره‌ای به نامشان بسازند، اما به دلیل انتقال انگفت پول به دبی، آسیب سعید برای مدت 48 ساعت زندانی شد و آریانا سعید به همین دلیل به یک بارگی دبی را به مقصد ترکیه ترک کرد. اکنون آریانا و آسیب در ترکیه زندگی می کند. آریانا سعید در جریان ثبت آهنگ‌های جدیدش برای دوستداران و طرفداران صدایش می باشد. آریانا سعید در ترکیه هم برندی از لباسهایش را ساخته است که مورد حمایت و تشویق دوستداران و طرفدارانش قرار گرفته است. من آرزوی موفقیت، سعادت و کامیابی برای این بانوی هنرمند از بارگاه عزت لایزال تمنا دارم. دوستان و عزیزان خوب کانال دنیا اینفو، برای حمایت از این کانال علامت سابسکرایب را فشار دهید تا از ویدیوهای دیگر کانال دنیا اینفو هم آگاه شوید. این ویدیو را با علاقه‌مندان و دوستان آریانا سعید به اشتراک بگذارید. تا درود دیگر تمام شما نازنینان را به الله منان سپرده موفق و کامیاب باشید.